خب درود و 200 درود با یکی از سمترین برنامه‌های تاریخ چنل در خدمتتون هستیم، ستون انتی بلاگرز و افتخاره. من نوکرتم آقا، سلام عرض شد. ینگ من چه افتخاری بالاتر از اینکه مهمون چنل تو باشم سپر جان؟ این بده آقا، ما انقدر توی این اینستا و یوتیوب سم دیدیم که تو تحلیل کردی، اصلا آجی معتاد ویدیوهات شدم، میزنم فقط سماگین بیمعرفتم که ازت اسکی رفتیم و تمام. ببین تو بیمعرفت، تو خودت از سمبازایی، یعنی میخوام ببینم امروز چیکار میکنی ها. بداهه بازم هستی؟ یعنی میخوای بداهه بیای رو ویدیو ها؟ آمار تو دارم. ببین میخوام زهر رو بپاشی ها، یعنی واقعا میخوام زهر رو بپاشی، زهرایی که داداش یه چیزایی برات سلکت کردم، دیوونه میشی اصلا، باورت نمیشه اینا هستن و ویدیو واقعیه، فکر کنم دوربین مخفیه. وای وای، من عاشق اون زهرام. ببین بدون اتلاف وقت بریم زهر ببینیم. نه برو بریم داداش، برو بریم زهر. مرسی عشقم، خیلی خوش گذشت، بازم بیاییم دورت بگرم. اشه قشنگم، چشمتون. فاطمه از زمین سویچو بگیر، برو تو ماشین، من فکر کنم کیف پولم رو جا گذاشتم، الان میام. فاطمه هنوز به ماشین نرسیدنی، بیمعرفت خزندم بود، تو الان رسیده بود به ماشین. حاجی رفت چیکار کنه؟ رفت غذا بده به اون نیازمنده، رفت سه سیخ چنجه سلطانی زعفرونی گرفت. فاطمه هنوز به ماشین نرسیده. فاطمه یه برگشت ببینه کجا داستان بود، تا الان باید میرسید به ماشین. ببین این مرد ریاکار نیست، خواست جلوی خانومش چیز نشه مثلا، نشه. آره نمیخواست جلوی خانومه بگه که مسیر یکم طولانیه. این من نمیدونم ماشین رو فشن پارک کرده تهران رفت کمک کنه، نمیدونم چه لقه از دوراه خواهد. خیلی تو راه بود. خب کمک کرد الان؟ کمک کرد، یه غذا رو داد به اون نیازمنده، ولی خانومش فهمید دیگه، نمیخواست ریا بشه، خانوم فهمید. خب فاطمه یزید رفت، فاطمه یزید رفت تو ماشین، کجا رفت منتظر بمونه؟ درست نباید نگاه میکرد دیگه. خب برو ادامه داری یا تموم شد؟ الان ریاکت ادامه داره آجی، ادامه داره. خوبه که کمک میکنی، ولی یکی دوتا که نیستن. ببین فاطمه، دو چیز سالت آدم ها رو نشون میده، یک صبرت وقتی که هیچی نداری، دو رفتارت با آدم ها وقتی که همیشی داری. خدا به دل آدم ها نگاه میکنه، من هرچی دارم از همین کمک ها دارم. با تو هیچی نداری. لامصب، چرا جمله قصار گفت آخرش بیدهی؟ تو یه تیپ کارمندی داری، همه یه جوری میگن که از اس پیاده شده رفته به این کمک کنه، از خدا یه چنجه داده دیگه. ولی چه کلیپی بازی کرد آخرش، چه لفظی اومد. ببین فاطمه، اینقدر ازش خون میومد، اینقدر ازش فاصله داشتم، سینم رو سپر کردم کشیدمش بیرون. خودم رو دو چیز کنم، لا مثلا میگو سه تا مدرسه شده یک کوبیده دادی دیگه. بگی من رو حاجی بسم میه پسره. الان هم بریم تا دیر نشده عزیزم. نامردی بودی، چه خروج باشکوی زد، سیبیلر هم نشون داد، بند خدا داغ بود. آجی زهر ببین داداش، تازه این استارتر کاره، بیا ببین چی دارم. یعنی همینجوری سمتر داری میشی؟ سمتر میشه داداش، اگه آماده ای دومی رو برات رو کنم. ببین کاملا آماده هم، واقعا باورم نمیشه که دارم حضوری سما رو تجربه میکنم با خودت. اصلا ببین بریم دوباره، یک دو
سلام. خودت ماتو چقدر تغییر کردی؟ زمونه حال و روزمو چهرمو عوض کرده. چقدر چادر بهت میاد؟ چقدر جذاب شدی؟ جذاب؟ من دیگه سنم به جذابیت قد نمیده. فقط سعی کردم روی پا بمونم. مگه تو ازدواج کردی؟ چرا، اتفاقا یه پسرم دارم که خیلی وضعش خوبه، درس میخونه. خدا رو شکر منم ازدواج کردم، صاحب یه دختر شدم. که چی؟ ولی نمیدونم چی شده، هر شب که در اتاقش رد میشم داره گریه و زاری میکنه، حال رویش اصلا خوب نیست، باید ببرمش پیش یه روانشناس. تو خیلی به من ظلم کردی، ولی نمیدونستی که دنیا دار مکافاته. فقط بدیش به اینه که الان تاوان اشکای منو باید دختری پس بده که از بخت بدش به توی بیمعرفت بگه بابا. نمتونم نمتونم نمتونم. 20 سال قبلشون با امروز هیچ فرقی نداشته. سیبیله نامرد بنجامین باتنه. تو تنها تغییرش با توی 20 سال چادری شده خانم. ولی این کارماه خیلی عجیبه که باید دختر این چرا پس بده. منطقیه؟ به نظر منم کارمای زنه داره کمکاری میکنه. اگه خود یارو رو حداقل بازیش میداد، چرا دختر بدبختشو؟ چرا چادری شدی؟ نامد یک کاره آجی اصلا. تو بعد از 20 سال تو یعنی یه چین تو این صورت بیساب نیافته داره. آجی نسخ 20 سال قبل هم برو این 20 سال قبل. آجی چه کسافتی آخه. آماده برو بریم برو بریم برو بریم. نمه خدا دخمک همه مره مر بشین نایه دوما هم نفسم هر شکستم زندگی فقط چونی کل کسم چمل من از رده شدون خدا برو نمه چونم نمه چونم نمه چونم و خدا دخمک همه مره مر بشین حاجی. تنها خاطره خوبی که یادشون اومد از 20 سال پیش بود که دو متر قلم زدن گل بر کرد. من گفتم الان فلش بک میزنه 20 سال پیش چه خاطراتی داشتن. من گفتم الان چیکار کرده سیبیل 20 سال پیش که بچهش بگاه رفته 20 سال بعد. سیبیل بد کرده. حالا چرا بانو چادری شده بود؟ من این قسمت شما متوجه نشدم. آجی منم نفهم. میگم دیگه تنها تغییری که تونستم بدن دیدن گیریمور میریمور که نداره، گفته تو یه چادر سرت کن دیگه. بعد نامرد از دور گرفته، از دور گرفته بود که دیگه چیز نشه، خیلی تابلو نشه مثلا. آقا بریم سراغ سم بعدی. اگر از نظر روحی آجی بد زهراییه، زهراگی نمون کن. برو بریم زهره بعدو. اصلا اینا رو میسازن پوست میکنن. بریم بعدی. اوی کجایی؟ صدای زرزره کردن تو گوشمه. بله. اوی برام سیگار بگید، اینقدر مقبوله نگید و صداتون رو. ببین خسته شدم بس که رفتم واسه تو سیگار و مواد گرفتم لای یه مش عوضی تر از خودتو. چه چیز سر چیه؟ دوم در واردی باز واسه من. یه نگاه به خودتو روزگارت بنداز، معتاد شدی بدبخت، روزگارمونو سیاه کردی که هیچ، بی غیرت هم شدی. برای یه مرد سنگین ترین کلمه میدونی چیه؟ بی غیرت. نمیتونم خیر کسی رو بگیرم وقتی خودم کل خوابش میاد. نگو معتاد بود بیساب. تنها چیزی که از اعتیاد فهمیده این بود که چشاش بسته بود. خیلی نوید محمدزاده رو بازی کرد برای نامزاد، هیچ ربطی به اعتیاد نداشت. اینو آقا تا سر صبح باشه اینو من بکرم آفتاب زده تو چشش را چی نامرد. باشه بیا ببینم صدا تو گوشمه، برو سیگار بخر. بعد اون بیغیرتی که این آخر گفت بکرم میخواد بگه بیا بریم تو اتاق. بیغیرت چون اینقدر سیکسی بعد خدای تأثیر گذار گفت. آجی سنگین ترین کلمه برای مرد، خیلی کلمه سنگین تری داریم.
نتون نکن. ببین ولی چیزی که هست اینه که این چیزا رو هیزا رو ما ندیدیم مثلا، خودش تنها بود که اون هیز میزنی شده. حاجی بکنم این میکشید تو خانومش هم بخوری شده و یه ذره توهم زده بود. هیشکی نبود اصلا تو آشپزخونه یه ذره توهم زده. حاجی هیزه کجا بود پشت کابینت فرض کن هیزه پشت کابینته. حاجی زهر بازه تو مایکروفر میاد پیم. حاجی به خونم زهر بده، زهر خونم داره خیلی مناسب. سلام بابای جانم. دخترم بابا جان خوبی؟ رد و برق شدیده. برو مراد برم بارون ترس نداره که عزیزم. کی میای خونه؟ من میترسم. میام خونه به خدا، ترس نداره که عزیز دل بابا. من قهرم. الو ای بابای زر کرد. چرا چی شده دخترم؟ مامان بابا نمیاد. قربونت برم اشکالی نداره مامان. چی شده خاله؟ قربونت بشم. میترسی؟ آره. ترس نداره که. ببین مامان اینجاست. من آجی اینا چرا همشون زن همشون تو آشپزخونه؟ آجی اون سیبیلت خیلی عجیب بود. اون حضرت مسیح طوریه، اون قراره بعدا تو داستان مهم بشه. مونده اون تو دلش بودی حاجی. اون واقعا بعدا تو سناریو مطمئنن تو سناریو نقشی داره یارو دیگه. نه یا نه باید ببینیم اگه نقشتانش کجا که من دلم به شخصه میسوزه. این همه اوتو کشیده اومده آخه خیلی خیلی آماده بود. من فکرم نقش کلیدی داره. ببینیم نقش اینجا سم رو ببینیم. آقا یعنی چی خونه هم اینجاست؟ یعنی چی نداره؟ سه کل شهر رو برده آقا بگه دور برو خدا رو شکر تو خونه هم. یعنی چی من همه خونه زندگیم زنم، همه زندگیم اینجاست؟ مگه میشه من میخوام برم پیش زنم؟ بارون لعنتی آجی خونه اینا حاجی اینا سیل رو با زلزله اشتباه گرفته. احمق میگه سیل اومده برو خدا رو شکر خونه نبودی. احمق بیرون یعنی فقط خونه اینا رو سیل برد. با علم زیست و جغرافیا جور نه. میخوام برم میشه زنم زنه تو سیل برد نامن سوزی. احمق چه میگن کاش تو الان تو بیرون بودی سیف بودی. بیرون سیل نبود تو ماشین. خرید چی کار داشت میکرد؟ بچه ترسید بابا نبود حاجی، بعد سیل اومد بردش. بابا نبود بعد بابا اومد دید خونهش رو سیل برده. اونی که من میگم مثلا فقط خونه آسیب میبینه و آتیش سوزی زلزله چی سیل کل شهر رو میبره. تو ماشین در امان بودی تو آب. بعد اون یه زیر دریایی نداشته که یه بریلیانس نهایت زیر پات بوده اونم با آب میبره دیگه. آماله ایسه بره جانت زده. شما کجا بودی؟ کل شهر رو سیل برده. حاجی اون یاروی آخرم نقشی نداشت. تو مویه موهاش تو سیل خراب شد. صد در صد این همه هم باید بیچاره اوتومو موهاش تو سیل صد خراب شد. این همه اوتومو کشید موهاش تو سیل صد خراب شد. حاجی اینا کلن با بلایای طبیعی آشنا نبودن چون میگم همهش بهم میگه زلزله چون رفته بود تو آشپزخونه پناه گرفته بود فکر کرده سیل میاد. یه بانو دیگه هم بود کسی اصلا سراغش رو نگیره. پشت کابینت جای هیزه است اصلا خطرناکه. فکر کنم زن اتوموبیله بود. آجی این دوتا فقط رفیقاشون بودن اومدن تو ویدیو باشه. آجی آره اون واقعا بی دلیل اونجا بود آجی. اتوموبیله بد زهری بود آجی. یا من دختره رو یه آروم هم نکرد. اوکی بابا جان نمیتونم بیام. یا من حاجی بریم زهره بعد. بریم زهره بعد. یک دو سه. امیر پیام داده من برم ببینمش برگردم. این داش من بهت هزار بار گفتم من با اونا رفاقت کردم، با داش بزرگشم رفاقت کردم،
اینا مال رفاقت نیستن، تجربه کردم که میگم. بابا ول کن دیگه، آدم مثل تو برادری داشته باشه نیاز به دشمنی نداره که. من رفتم. این سرنه رو کاش بلند کار این تصادف برای میشن ایمپاسیبل هم قفل بود دیگه. این تصادفه انگار مثلا پرایده اومد بشکونش کره باشی اون آمده پرایده بیشتر پرایده بیشتر عذیت شد. چرا اصلا باید کمین کنه بیاد بزنه به اینه کی هست؟ من نفهمیدم اصلا داستانه. چهار ساعت با پیراید کردین که بریم شاید تو ادامه ماجرا بفهمیم چیه. داداش هیچی نشد، بلند شد. نه داداش، همون امیره بودا بهت گفتم، گفتم باهاشون رفاقت نکن. من دشمنت نیستم که داداشتم، تجربه را تجربه کردن خطاست. بریم داداش. بابا صبر کن، پام درد میکنه. عب نداره، اینم شد تجربه. ولی راست میگفتی، تجربه را تجربه کردن خطاست. این هر من میزد میکشت، این چه نوع تجربه کردنی؟ آخه پام درد میکنه. حاجی تو اصلا پات دردی نداشت، اصلا نخورد. حاجی پرایده بیشتر دردش گرفته صد درد. حاجی امیره که امیره که اولا 206 دارن. چرا باید بیاد اینو بزن؟ بعد اون نامرد گولاغ که این همه تایم این همه تایم وایساده نگاه میکنه، نجاتی هیچی، صدایی هم نمیده. بعد 20 دقیقه میاد میگه دیدی همون تلاششو کرد بیاد کمک کنه. سو دویی من دارم میگم این دوتا اگر با هم رفیق بودن چرا باید این کاری که مثلا رفیق میاد اون یکی رو میخواد زیر کنه و رئیس مافیاست، نه این دوتا تلنگی که تو پارک نهایتا قلم میزدن دیگه. مثلا نباید برای جون هم نباید توته کنه. ولی گوش نکرد به حرف داداشه دیگه، اصلا اون اول نکته رو بهش گفتم. نه تجربه کردن خطاست، تجربه کردن واقعا خطاست. آقا بریم سم آخرم ببینیم. بریم سم آخر، بریم سم آخرم بکنم تو خونت. ببخشید من میتونم اینجا وایسم؟ بد نمیخوره مزاحم باشی. نه من مزاحم نیستم، آخه منم هر شب میام اینجا وای میسم. گفتم که شما جای من وایسید، اگه اجازه بدید من اینجا وایسم. بفهم. مرسی. اولین بارت میای اینجا؟ آره شانسی اومدم. منم اولین بار شانسی اومدم. میام بالا از اینجا خونه ها رو نگاه میکنم. آره باحاله. تو هر کدوم از این خونه ها یه داستانی هست. داستان تو پیومد همین بالا. چرا پس دیگه از ما گذشته این چیزا، میایم بالا داستان بقیه رو نگاه میکنیم، اینجوری درد سرش هم کمتره. آدم 60 سالش هم که بشه قلبش باز میتونه مثل یه بچه 18 ساله عاشق باشه. بابا چرت نگو. دیدی توی خونه واسه یه مدت کسی زندگی نمیکنه و خونه سرد میشه؟ آره چطور؟ هیچی، میخواستم بگم قلب آدم که از خونه کمتر نیست. یعنی هیچی؟ هیچی که نه، منم بعضی وقتا دوست دارم یه نفر دوستم داشته باشه، یه نفر بهم توجه کنه، یه نفر یهو بی هوا بهم بگه که حواسم بهت هست. بی خیال، خوشحال شدم. اینجا جای خوبی نیست زیاد، سعی کن زیاد نیای اینجا، از تب و تاب میفتی. خدا نگهدار. پسر خوب، بند کفشت بازه، میخوای بری گیر میکنه زیر پات میخوری زمین. حواسم بهت هست. آخرش کشتش. خیلی سریع نزد. یارو اومده نصف شب این اتفاق حالت عادی میفته، دختر جیغ و ویغ و فکر کنه یارو خفتی دقش که دل به دل شد. تو چی؟ یه ذره از دل خودت بمن بگو. با اون ریش کثافت اومدی جلوی منظره وایسادی، ویو رو بلاک کردی، یک ساعتی داری داستان میگی، هی نیمرخ میگی یه داستان میگی، هی نیمرخ میدی یه داستان دیگه میدی. بیمره بعد
بعد آخرش هم میگه اینجا جای خوبی نیست کارگوز، هر شب خود اینجایی که آی خدا چه کسا، ولی خوب مگذر خدایی من دارم میگه اتفاقا چرا برای ما نمیفته، تازه ما میمونترم ما بنزم میریم اونجا یارو میاد میگه بیا بارو گام مشتی مال ما میاد ترک دیسمونو بلند میکنه تو همون بام میره بابا، اصلا این داستان نیست بس یه جای من بایستادی نامرده بیمرام خوب زد خدای ما آقا دمت گرم، خیلی حال دادی اومدی، خیلی حال دادی. اینم بگم که یه ویدیو سم دیگه هم داریم توی چنل خود راوک انتی بلاگرز، حتما سابسکرایب کنین که قسمت دو این ویدیو و سما و زهرای عجیبتر. آقا دمت گرم، میبوسم آقا، میبوسم، شاکرم داداش، خورمونت برم، مرسی که من دعوت کردی تو چنل خفنت، بوس بهت. وقت تموم شد. آره خوبه، میان برنامه پخش نکردیم امروز. بله بسیار، اگر اینجوری هست من اصلا دیگه نمیام.